الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بینندگان عزیز و گرامی در خدمت شما هستم از یکی دیگر از قسمت های برنامه رهنمود سنت بینندگان عزیز و گرامی در خدمت شما هستم از بحث پیرامون بدفعالی هایی که یا برخی از بدفعالی هایی که در برخی از جوامع فارسی زبان ما موجود هست. مسائلی را در برنامه گذشته به خدمتتان عرض کردم که اجازه بدید ادامه آن را به خدمتتان عرض کنم. یکی دیگر از این مسائلی که به آن شگون بد میزنن یا بدفالی میزنن اینه که میگن در روز جمعه سفر نکنید. چرا؟ نمیدانم. شما هم شاید ندانید. میگن خوب نیست. شگون بد داره. بدفالی میزنن به اون. روز جمعه میگن سفر نکنید. البته نه این که موضوع قبل از نماز جمعه یا بعد از نماز جمعه یا این مسائل، نه، اصلا کلن در روز جمعه میگن سفر نکنید که این برای شما خوب نیست و ضرر داره و یا همان شگون بد شگون داره نمیدانم یا بدفالی میزنن نسبت به این موضوع. این هم یکی از این مسائل هست که در میان برخی از مسلمان ها وجود داره. میگن که به درخت انجیر نزدیک نشین که شما را جن میگیره. حالا به درخت انجیر نزدیک بشین یا نشین، موضوع جن خب یک حقیقته، این که در وجود انسان داخل میشه این هم یک حقیقته، ولی رای حل هایی داره برای نجات انسان. انسانی که با ادعیه و با اذکار و با تلاوت قرآن کریم عادت کرده باشه به درخت انجیر که چی در خانه جن هم داخل بشه، جن کاری برایش کرده نمیتونه. پس بنابراین این حرف که مردم را به همچون حالت ترساندن و بدفالی زدن و شگون بد کردن برای همچون موضوعی میتونه اساسی نداشته باشه، بلکه یک حرفی ساختگی و پرداخته در میان برخی از مردم و برخی از کسانی که نمیدانیم بیکارند یا اینکه برای خودشان کار میسازند و حرف میسازند و نسل اندر نسل آن را تغییر میدن و تغییر میدن تا اینکه متاسفانه این حرفهای غلط برای ما رسیده. میگن که سفره را بدون نان هیچ وقت بسته نکنیم که رزق کم میشه، بلکه سفره باید نان داشته باشه، همراه نان بسته بشه. یعنی چی؟ سفره باید نان داشته باشه و بدون نان اگر بسته کردیم رزق کم میشه، روزی ما کم میشه. روزی ما کم نمیشه، روزی ما مقدر از جانب الله. سفره را ببندیم و اگر سفره را هم ده ها نان هم داخلش بکنیم، چیزی که الله متعال مقدر کرده همان چیز برای ما خواهد رسید و چیزی کم نخواهد شد ان شاء الله. الله میگه ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین. الله رزاق، رزق میده به وفور. این چی معنا داره که سفره را بدون نان نبند که نان سفره بدون نان نبند که رزق کم میشه، روزی کم میشه. بعد میگن که در شام چهارشنبه به دیدن مریض نروید. نمیدونم والله این موضوع چهارشنبه چرا اینقدر زیاد تکرار میشه. روز چهارشنبه لباس نشوین، روز چهارشنبه به دیدن مریض نرویم، روز چهارشنبه فلان نکنین، یا شب جمعه به خانه آرد نیارین، گندم نیارین که فقیر میشین، مسکین میشین، نعوذ بالله. و این هم که شام چهارشنبه به دیدن مریض نرین چی اساسی داره؟ اساسش کجاست؟ عیادت مریض جزء از سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم میباشه. چرا مردم را از سنت پیامبر علیه الصلاه و السلام، حالا این که مثلا مقطعی باشه، از پیش خود منع بکنیم؟ مثلا مقطعی هم که باشه فقط مختص بکنیم به چهارشنبه، فقط مختص بکنیم به شام چهارشنبه. به کدام دلیل این کار را انجام میدین؟ کدام مدرک شرعی وجود داره؟ کدام مدرک دینی وجود داره؟ کدام مدرک قرآنی وجود داره در این مورد؟ و آیا کدام مدرک عقلی در این مورد وجود داره؟ نه، وجود نداره. یا این که میگن در ماه شوال میگن که ازدواج نکنید، ماه شوال ازدواج نکنید، یا اصلا دو ماهون میگن، ماه شوال و ماه ذی القعده.
در این ماه میگن ازدواج نکنین که شگون بد داره. به فال بد میگیرن، میگن خوشبخت نمیشین. دختر و پسری که میگن در دو ماهون ازدواج میکنن، اینها خوشبخت نمیشن. این رسم، دقیقا همین رسم در زمان جاهلیت وجود داشت. همین رسم در زمان جاهلیت وجود داشت و اسلام آمد آن را از بین برد. از کجا این را می دانیم؟ از این حدیثی که مادر ما عایشه رضی الله تعالی عنها نقل می کنن. مادر ما عایشه رضی الله تعالی عنها می گه که تزوجنی رسول الله صلی الله علیه و سلم فی شوال. می گه رسول الله علیه السلام مرا به همسری گرفتن در ماه شوال و بنابیه فی شوال و عروسی من و ولیمه من در شوال شده. فأی نساء رسول الله صلی الله علیه و سلم کان احظا عنده منی. چی کسی از زنان رسول الله صلی الله علیه و سلم بیشتر از پیامبر علیه السلام از من بیشتر از پیامبر بهره برده؟ چی کسی خوشبختر بود از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها؟ به همین واسطه عروه ابن زبیر میگه که وکانت عایشه رضی الله تعالی عنها تستحب ان تدخل نساءها فی شوال. دوست داشت که دختران و زنان اقوام و فامیلش در ماه شوال با هم ازدواج بکنند و در ماه شوال عروسی بکنند. مادر ما ام المؤمنین این گونه بوده و مخالفت میکرده با این بدعت و با این خرافه و با این بدفالی و این شگون بد زدن. این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت میکنه در حدیث شماره 1423. و همچنین آنچی که از امام نووی رحمه الله نقل شده میگه که در واقع ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها خواستن که توسط انکار خود آن بدعتی که در زمان جاهلیت بوده آن را رد بکنند و برای یک فرد مسلمان لازمه که این کار را انجام بده. اگر برایت میگن در دو ماهون ازدواج نکن که نمیدانم خوب نیست و نمیدانم شگون بد داره و بدفالی میزنن، تو باید ازدواج بکنی و به الله توکل بکنی. و انشاءالله آنگونه که مادر ما ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها محبوبترین زوجه در نزد پیامبر بودن و خوشبخترین همسر رسول الله علیه السلام بودن، انشاءالله که خواهر و برادر مسلمان ما خوشبخترین خواهد بود. بیاین که با همدیگر دست رد بزنین به سینه همچون بدعات و خرافه هایی که هیچ اصل و اساسی در شریعت اسلامی نداره. و همچنین آنچی که متاسفانه به حیوانی و یا پرندهی به نام بوم یا جغد بدفالی میزنن، این در زمان جاهلیت وجود داشته. شما مراجعه بکنین به کتب علما میبینید همین حرف را مطرح میکنن و امروز متاسفانه وجود داره در برخی از شهرها و برخی از کشورها. اگر جغد یا بوم آمد روی خانه، صدا زد، صدا کشید، میگن در این منطقه حتما کسی فردا میمیره، منتظر مرگ کسی میشن. یعنی چی؟ مگر اون خبر داره که کسی از این منطقه میمیره؟ نعوذ بالله. یا به ماه سفر سفر نمی کنن. به ماه سفر، یکی از ماهای ساله، سفر نمی کنن. میگه خوب نیست، شگونه بد داره. به همین واسطه رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث صریح میگن لا عدوا ولا طیره ولا سفر ولا هامه. حدیثی که امام بخاری و امام مسلم روایت میکنن. پیامبر علیه السلام میگن واگیردار بودن بیماری حقیقت ندارد، اینها همه به اراده الله وابستگی دارد. تا الله نخواهد کاری نمی شود. و شگون بد و بدفالی هم حقیقت ندارد. و سفر که یکی از معانی که شارحین حدیث مطرح می کنند، مسئله این است که در ماه سفر سفر کردن یا شگون بد زدن اصلا به ماه سفر درست نیست. ولا هامته. و همچنین به حیوان چون جغد یا بوم شگون زد، شگون بد زدن و بدفالی زدن
این هم حقیقت نداره. این هم خوب است که بینندگان عزیز و گرامی بدانید که حالا این فالهای بد زیاده، فالهای بد خیلی زیاده. هر کس میتونه که من اینها را به عنوان مشت نمونه خروار به خدمتتان عرض کردم. خودتان میتونید که در این مورد آنچه که در داخل خانه شما و جامعه شما وجود داره اینها را قیاس کنید. از این خرافات و از این خزعبلات خودتان را دور کنید. یک فرد مسلمان رسول الله علیه الصلاه و السلام فال نیک داشتن را و فال نیک زدن را تشویق می کنند و خودشان فال نیک می زدن به هر چیز. فرد مسلمان باید بدفال نباشه، بلکه باید نیکفال باشه. به فال نیک ببینه اشیا را، به فال نیک بزنه هر چیزی را. برخی رسول الله علیه السلام اسمهایشان را عوض می کردن و به فال نیک می گرفتن و چونین می شد. ما به عنوان یک فرد مسلمان باید در مسائل خوشبین باشیم. گمان ما و ظن ما نسبت به الله متعال خوب باشه، نه ای که امید خود را و توکل خود را و اعتماد خود را و تکیه خود را نعوذ بالله به یک حیوان ببندیم، به یک انسان ببندیم، به یک ماه ببندیم، به یک روز ببندیم، به سخنی که فلانی گفته ببندیم، به کاری که فلانی کرده ما امید خود را ببندیم نعوذ بالله. الله را فراموش بکنیم. به همین واسطه که وقتی رسول الله علیه الصلاه و السلام میگن الطیره من الشرك، یا اصلا همین خود بدفالی که ما در برنامه‌های گذشته در موردش صحبت کردیم، که رسول الله علیه الصلاه و السلام میگن که خود بدفالی از جمله شرک هست، از جمله مسائل است که در آن شرک وجود داره. الطیره شرک. برخی از علما میگن که این شرک، شرک اصغر است، یعنی شرک است که انسان را از دایره اسلام خارج نمی کنه. این در صورتی است که فرد این مسائل را وسیله بدانه. اما اگر اینها را، این مسائلی که مثلا ما مطرح کردیم، اینها را حقیقتا مالک نفع و ضرر بدانه و چنین گمان بد نسبت به الله داشته باشه، در این صورت شرک، شرک اکبر میشه. ولی اگر به هر حال اینها را سبب بدانه، شرک اصغره، باز هم شرکه، شرک اصغره. و فراموش نکنید که ابن مسعود رضی الله عنه میگه من حاضرم که گناه کبیره بکنم ولی شرک اصغر انجام ندم. میگه حاضرم گناه کبیره بکنم، قسم به دروغ بخورم، ولی به نام غیر الله قسم نخورم. چون میدانید که قسم دروغ گناه کبیره است، اما قسم به غیر نام الله متعال، چنانچه رسول الله علیه السلام میگه من حلف به غیر الله فقد اشرک، شرک اصغره. شرک اصغر خطرناکه عزیزان. درست تفاوتهای با شرک اکبر داره، ولی شرک است. فرد مسلمان باید خودش را به دور بدار از اینها، بلکه باید به مسائل، به روزها، به شبها، به اینها فال نیک داشته باشه، فال نیک بزنه، نه اینکه بدشگونی بکنه به همه مسائل یا بدفالی بزنه نسبت به مسائل. حالا برخی ها بعد از این که این برنامه را میبینن میگن خب ما همچون کار را انجام دادیم، چی کار بکنیم؟ اولا این که برادرم و خواهرم، اگر تا حالا انجام میدادی توبه بکن، الله بخشاینده است، الله میبخشه. دیگه همچون کار را انجام ندی و بدان که این عمل تو و این بدفالی تو در حقیقت نشانگر عدم توکل تو به الله است. نقض در توحید تو وجود داره و الا این که همچون فکر و همچون اندیشه در فردی که توکلش به الله قوی باشه و گمانش و ظنش به الله قوی باشه انجام نمیده، همچون حرفی را نمیزنه و همچون فکر را نمیکنه که بیای این مزخرفات را به هر حال ارتباطی بده به دین یا ارتباطی بده به مسائل دیگر. حالا کسی این کار را انجام داده، کفارش چیست؟ ما حدیثی داریم از رسول الله صلی الله علیه و سلم که پیامبر علیه صلی و السلام می فرمایند، حدیث را عبدالله ابن عمرو روایت می کنه،
از پیامبر علیه السلام که میگه پیامبر علیه السلام فرمودن من ردته الطیره من حاجت فقد اشرک، کسی که او را بدشگونی و بدفالی از کاری یا از امر او را دور بکنه مرتکب شرک شده. یعنی که میخواسته کاری انجام بده ولی به خاطر بدفالی و به خاطر شگونه بد از اون کار صرف نظر کرده. میخواسته در شب ناخون بگیره، یادش آمده که والله مادر بزرگش گفته که این کار را انجام نده که ضرر داره، خوب نیست، نکرده، انجام نداده. میخواسته سفر بکنه، گفته نه این روز جمعه است، روز چهارشنبه است، شب جمعه است، شب پنجشنبه است، نمیدونم. هر کس خواه آمده از پیش خود یک چیزی ساخته دیگه، به هر حال یک دروغی ساخته، میگه این کار را انجام ندی. حالا این کار را انجام نداده چیکار بکنه؟ رسول الله علیه السلام میفرمایند این فرد فقط اشرک، مرتکب شرک شده. قالوا یا رسول الله ما کفارت ذلك. سوال کردند صحابه، گفتند ای پیامبر خدا کفاره این چی هست؟ ما چیکار انجام بدیم که کفاره بکنیم این فکر بدی را که کردیم یا عدم توکل ما به الله متعال بوده و مرتکب این عمل شدیم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند ان یقول احدهم، این که یکی از ایشان بگه اللهم لا خیر الا خیرک، ای بار الها هیچ خیری وجود ندارد جز خیری که از جانب تو باشد، هیچ خیری جز خیری که الله بخواهد وجود نداره. اگر الله بخواهد که خیر باشه و خوب باشه، با این جغد و با این سفر و با این جمعه و با این پنجشنبه و با این شب و با این روز و با این ناخون گرفتن و با این حیوان و با اون نفر نمیتونه که شر بشه. وقتی الله خواسته که خیر باشه، خیر است. وقتی الله بخواهد که خوبی در این کار باشه، خوبی است. اللهم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک، یا الله جز آنچی که تو بخواهی، جز آنچی که تو یا الله متعال سبحانه و تعالی با آن اراده بکنی، چیز دیگری نمیتونه باشه. فقط آنچی را که تو بخواهی دارای بدی باشه و دارای بدشگونی باشه و دارای بدفالی باشه و در آن ضرری وجود داشته باشه و بدی وجود داشته باشه، غیر از آن چیزی دیگه نمیتونه باشه. ولا طیر الا طیرک، جز بدشگونی که تو بخوای یا الله چیزی دیگری وجود نداره. ما از پیش خود والله گمان بکنیم که این کار را انجام ندی خوب است، این کار را انجام بدی خوب است، این بد است، این خوب نیست و به هر حال شگون داره و نمیدانم از این حرفا. ولا اله غیرک، و یا الله جز تو اله دیگری نیست. چون وقتی فرد بدفالی میزنه، ما گفتیم شرکه، به این معنا که توکلش را به غیر الله میبنده. اما در اینجا میگه ولا اله غیرک، و هیچ معبودی بر حق و هیچ معبودی که شایسته عبادت باشد جز تو یا الله کسی دیگر نیست. این گونه بگه اللهم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا اله غیرک. پس خواهر و برادر مسلمانم، این چیزی که رسول الله علیه السلام گفتن کفاره آن حرفها و آن چیزهایی است که من و شما احیانا در ذهن خود میپرورانیم و بدفالی میزنیم و شگونه بد میزنیم. پس بیا در پیشگاه الله توبه بکنیم و توکلمان را به الله قوی بکنیم و مستحکم بکنیم که هیچ کسی نتواند آن را از جا برکند و هیچ کسی نتواند که آن را از جا تکان بدهد و هیچ بادی نتواند آن را این بر آن برکند. به هر حال بینندگان عزیز و گرامی، این مسائلی بود پیرامون بدفالی و شگون بد که در چند قسمت به خدمتتان عرض کردم. و اگرچه در قسمت‌های اخیر در این قسمت بنده موجز مسائل را به خدمتتان عرض کردم، خودتان می توانید مسائل زیادی که در خانواده ها و در جامعه شما وجود داره قیاس بکنید که همه اینها دروغه و از همین شاخه است و از همین قماش است. الله متعال به ما توفیق بده که به دینش محکم باشیم و توکلمان را و تکیه ایمان را به الله متعال سبحانه و تعالی بکنیم. تا برنامه بعد و دیدار بعد، همه شما را به الله پاک بی همتا می سپارم.
الله سبحانه وتعالى یار و مددگار همه من شما باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.